سلام به شما. امروز میخوایم با هم یه نگاه عمیق بندازیم به یه موضوع واقعا نگران کننده. بله سلام. اینکه چرا فیل‌ها، این موجودات باهوش، حساس که همیشه یه جورایی با ما آدما کنار اومده بودن، حالا انگاری دارن بیشتر و بیشتر به آدما حمله میکنن، مخصوصا تو شمال شرقی هند. دقیقاً. ما یه سری گزارش و مشاهدات داریم که نشون میده قضیه خب پیچیده تر از این حرفاست. میخوایم بفهمیم پشت این درگیری‌ها که داره زیاد میشه واقعا چی جریان داره. فقط بحث از دست دادن خونه هاشونه یا نه قصه های عمیق تری هم هست؟ خب ببینید، منابعی که ما بررسی کردیم یه تصویر خیلی نگران کننده از این درگیری‌ها تو بنگال غربی نشون میدن. یعنی منطقه‌ای که داره تبدیل میشه به یکی از خطرناکترین نقاط دنیا از نظر حمله فیل‌ها. جدی؟ خطرناکترین؟ بله، آمار خیلی بالاست. هدفمون اینه که با هم بررسی کنیم، ببینیم رفتار طبیعی فیل‌ها چیه، ما آدما چه تأثیری داشتیم و اینکه چرا این حمله‌ها اینقدر مرگبار شدن. گزارش‌هایی که از روستاها میرسه واقعا تکان دهنده است. روستاهی‌ها میگن، یعنی بعضیاشون میگن فیل‌های وحشی دیگه فقط برای خراب کردن مزرعه و پیدا کردن غذا نمیان. انگار بعضی وقتا عمدن دنبال آدما هستن، مثل اینکه بخوان شکارشون کنن. داستان غم‌انگیز اون آقای هارا رو یادتون بیارید؟ بله. داشت از مزرعه سیب زمینیش نگهبانی میداد، یه فیل دنبالش میکنه و میکشتش. شاهدها میگن انگار فیل دنبال غذا نبوده، اون لحظه دنبال خود هارا بوده. سالانه صدها نفر اینجوری کشته میشن. وحشتناکه. ببینید، حمله به مزرعه ها خب چیز جدیدی نیست. یعنی از وقتی کشاورزی رفته تو مناطق زندگی فیل ها این مشکل بوده. طبیعیه خب. آره، ولی چیزی که تو گزارش‌های جدید خیلی به چشم میاد اینه که انگار هدف حمله ها عوض شده. میگن فیل‌ها، مخصوصا نرهای تنها، حتی به خونه‌های حمله میکنن که غذای توش نیست. به نظر میرسه دنبال آدما میگردن. دنبال آدما؟ یعنی چی؟ میخوان چیکار کنن؟ این واقعا یه تغییر رفتاری خیلی مهمه و نگران کننده و نباید فراموش کنیم که فیل‌ها موقع تعقیب کردن خب فوق‌العاده سریعن. چقدر سریع؟ تو مسافت‌های کوتاه حتی ممکنه از اسب مسابقه هم سریع‌تر باشن. وای عجب. خب برای اینکه بفهمیم چرا اینجوری شدن، شاید بهتر اول خود فیل‌ها رو یکم بهتر بشناسیم. اینا موجودات خیلی خاصی هن، مگه نه؟ دقیقاً. فوق‌العاده باهوش. حافظه قوی، ساختار اجتماعی پیچیده، گله‌هاشون مادر سالاره، روابط خانوادگی خیلی محکمی دارن، حتی از بچه‌های یتیم مراقبت میکنن. بله. میگن احساسات عمیقی دارن، انگار برای مرده‌هاشون عزاداری هم میکنن. قرن‌هاست کنار ما بودن، چه تو جنگ چه تو کار، مثل چوب‌بری و اینها. دقیقاً همین هوش و حساسیت رو تو فیل‌های اسیرم میبینیم. رابطه یه مهوت، همون فیلبان، با فیلش میتونه خیلی عمیق و نزدیک باشه. مثل پدر و فرزندی تقریباً. آره، یه چیزی تو همین مایه ها بر اساس اعتماد. اما نکته جالب اینجاست که همین فیلایی که انقدر آروم و آموزش دیده به نظر میان، میتونن وحشتناکترین حمله ها رو به همون ماهوت ها بکنن. جدی میگید؟ بله. گزارش داریم از ماهوتایی که فیلهاشون به طرز فجیعی کشتنشون، حتی بدناشون رو تکه تکه کردن. این نشون میده که با وجود هزاران سال ارتباط، فیلها هیچ وقت کامل اهلی نشدن. اون ذات وحشی هنوز توشون هست. پس چی باعث میشه این غول‌های به ظاهر مهربون انقدر خشمگین بشن؟ یه عاملی که خیلی روش تاکید میشه، مخصوصا تو نرها، اون حالت مستی یا ماست هست. درسته؟ بله، مستی یه جور جنون موقتیه. هورمون تستوسترون به شدت میله بالا و این باعث دردشون هم میشه، نه؟ آره، غده‌های کنار سرشون ورم میکنه و درد داره. خیلی تحریک پذیر و پرخاشگر میشن. فیلی مثل گادو که میگن 30 نفر رو کشته و عمدن به خونه ها و ماشین ها حمله میکرده، شاید تو همین دوره مستی بوده. البته شاید هم نه. یعنی تو اون حالت دیگه هیچی نمیفهمن. خب خیلی خطرناک میشه. فیل نر تو دوره مستی ممکنه حتی ماهوت خودشو، کسی که سالها باش بوده، رو نشناسه. به هر چیز یا هر کسی، چه آدم چه فیل دیگه، به چشم یه رقیب یا مزاحم نگاه میکنه و حمله میکنه. عجب. اون مایه‌ای هم که از غده‌های گیجگاهیشون میاد و یه سری تغییرات شیمیایی تو مغزشون حال روانیشون رو کاملا عوض میکنه.
اما خب فراتر از مستی هم دلایلی مطرح شده. یعنی چی؟ بعضی محققا و کسایی که اینها رو از نزدیک دیدن معتقدن شاید این حمله هایی که داره بیشتر میشه یه جور واکنش آگاهانه است. آگاهانه؟ یعنی چی آگاهانه؟ یعنی شاید یه جور انتقامجویی به خاطر از دست دادن خونه و زندگیشون و این درگیری دائمی با آدما. خلاصه بگم منابع میگن انگار فیل‌ها عصبانی‌ان، خیلی عصبانی. وای، این که میگید ممکنه آگاهانه باشه یا از روی انتقام خیلی تکان دهنده است. شواهدی هم هست که اینو تایید میکنه؟ بله، مثل همون حمله به خونه هایی که غذایی توشون نبوده. انگار فیل فقط میخواسته آدما رو از خونه بکشه بیرون. خیلی ترسناکه. و این وسط نقش ما آدمام خیلی پیچیده است، نه؟ دقیقاً. یه تناقض خیلی جالبم هست. تو هند فیل یه جورای مقدسه. نماد خدای گانش هست، خدای شروعهای خوب و رفع مشکلات. بله، گانش. برای همین خیلی ها مخصوصاً قدیمی ترها حتی اگه عزیزشون توسط فیل کشته بشه باز خود فیل رو مقصر نمیدونن. میگن تقصیر دولته که مراقبت نکرده. با این حال خب ترس و عصبانیت بین روستایی‌ها به خصوص جوانترها داره خیلی بیشتر میشه. دیگه اون صبر قدیمی‌ها رو ندارن. خب حق دارن بترسن. معلومه. و برای همین خودشون دست به کار میشن برای انتقام. فیل‌ها رو مسموم میکنن یا بهشون شلیک میکنن. تخمین میزنن که حدود 70% فیل‌های بنگال غربی روی بدنشون جای زخم گلوله هست. 70%؟ وحشتناکه. بله، این یه چرخه خشونت وحشتناکه. هم برای آدما فاجعه آوره، هم برای خود فیل‌های آسیایی که نسلشون در خطره. فقط حدود 22,000 تا ازشون تو هند باقی مونده. خیلی کمه. خیلی. نیروهای محیطبانی هم واقعا گیر افتادن بین فیل‌های عصبانی و روستایی‌های خشمگین. پس میبینید که با یه مسئله چند لایه روبرو هستیم. از بین رفتن زیستگاه، دلایل بیولوژیکی مثل همون مستی و این نشانه‌های خیلی نگران کننده از یه جور پرخاشگری هدفمند که شاید واقعا از دل سالها درگیری و خشم بیرون اومده باشه. دقیقاً. و این یه سوالو برای شما باقی میذاره تا بهش فکر کنید. با توجه به هوش فیل‌ها، حافظه‌شون، عمق احساساتشون، آیا واقعاً ممکنه اونها دارن آگاهانه در برابر تجاوز ما به قلم روشون مقاومت میکنن؟ اون هم به شکلی که کمتر حیوانی تواناییش رو داره؟ این درگیری که داره روز به روز شدیدتر میشه، حتی با حیوانی که یه زمانی اینقدر مقدس بوده، چه پیامی برای ما داره؟ در مورد رابطمون با طبیعت و آینده این رابطه.